پرچم آمریکا رو دیدم، پرچم تاجیکستان با خاطرم اومد. پرچم تاجیکستان بر خود من است، یعنی که سرخ، سفید، سبز. سرخ چی است؟ سرخ همین خونی تاجیکی است. سفید صافدلی مردمی تاجیک است. یعنی رمزی سفیدی همیشه در همه جا یک برکتی خاصی خودش دارد. رنگ سبز باشد این همیشه بهار است. وقتی عکسی شما کو همه بینید، کوههای تاجیکستان باید میگوید یک استراحت میکنید. در تاجیکستان به خاطر میبرید این علاقه تماما دیگه است. و این شعری که دیدید این در تاریخ است. تاجیک‌ها همیشه شعر هستند. در کجای نباشند تاجیکیشونه، تاجیک بودنشونه، خودشناس بودنشونه هیچ وقت فراموش نمیکنن. یعنی ما که فراموش نکردیم انشاءالله نسل آینده ما نیز فراموش نمیکنن. استقلالیت بار دیگر مبارک باشد دوستان عزیز. سلامت و بردم باشد. یک نفس هم زندگی به تو با من در کار نیست. وقتی من ایمانی من ای چشمه الهامی من، با بزرگانت با عالم می نمایم افتخار. از تو یافتم سربلندی، شهرت و